آتش‌بس بین ایران و اسرائیل به کدام سو می رود؟ آیا ما با جنگ مجددی روبرو خواهیم بود یا این آتش‌بس قابل اتکاست؟ این آتش‌بس مهلت تنفس برای کیست؟ برای جمهوری اسلامی ایران، اسرائیل یا اپوزیسیون جمهوری اسلامی؟ دولت اسرائیل چه امتیازی رو از این روزها خواهد برد و جمهوری اسلامی چه اقداماتی داره میکنه؟ اپوزیسیون کجا ایستاده؟ و مشخصا رضا پهلوی به عنوان کسی که از این جنگ دفاع کرد و از حمله اسرائیل دفاع کرد، هوادارانش در خیابان‌ها شیرینی پخش کردن، از این موقعیت آتش‌بس چه استفاده میبره؟ فرم دریافت اماننامه رضا پهلوی تکلیفش چی شد و قراره به کجا برسه؟ همایش همکاری ملی کجا و چگونه برگزار خواهد شد؟ چه نیروهایی در اون شرکت خواهند داشت؟ سفر رضا پهلوی به لندن به ما چی میگه؟ آیا این به این معنی است که رضا پهلوی کاندید دولت انگلیس برای رهبری دولت کودتای آتی است؟ تکلیف نیروهایی که از روز اول هم حملات اسرائیل رو محکوم کردند و هم مبارزه علیه جمهوری اسلامی و دیکتاتور داخلی رو تشویق کردن، تکلیفشون امروز چیه؟ شادی امین هستم، در برنامه ولتاژ این هفته به این سوالات پاسخ میدم. قبل از اینکه به این بحث بپردازم ازتون میخوام که اگر کانال رو سابسکرایب نکردید عضو کانال بشید و دکمه سابسکرایب رو فشار بدید. این برنامه رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. مهمتر از همه کانال تلگرام ولتاژ این برنامه رو به شکل فایل صوتی در اختیار میده که با توجه به محدودیت اینترنت دوستان ایران هم بتونن از این برنامه استفاده بکنن. همونطور که بسیاری از شما میدونین این آتش‌بس هیچ مبنا و توافق مکتوبی و روشن و ترانسپرنتی نداره. به این معنی معلوم نیست این آتش‌بس تا کی هست و چه شرایطی میتونه باعث نقضش بشه. جمهوری اسلامی همچنان با شعار مرگ بر اسرائیل در میدانه، ادعا میکنه به همه تسلیحاتی که آسیب دیده، چه تسلیحات اتمیش و چه موشکیش، میتونه دوباره در مدت کوتاهی برگرده و تأمینش بکنه. اسرائیل نیز صحبت از پلن بی میکنه، یعنی اینکه آماده است برای حمله و داره میگه که ما داریم طراحی حمله آتی رو آماده میکنیم. میبینیم که فضا در مجموع همچنان فضای جنگی است. اسرائیل به آنچه که میخواسته در حال حاضر تا حد زیادی دست پیدا کرده، اما همچنان موضوع تسلطش بر منطقه سوال هست و رفتن جمهوری اسلامی این روند رو براش تسریع میکنه. جمهوری اسلامی هم مجبور نیروی درون خودش رو تأمین بکنه در نابودی اسرائیل و همونطور که میبینین این شعارهای ما پیروز شدیم، ما تونستیم نابود کنیم، چند روز دیگه گذشته بود نابود میکردیم، اینها میتونه همه در واقع اگر جمهوری اسلامی هم به این نتیجه برسه که جنگ در عرصه داخلی و بین المللی به نفعش بوده، امکان اینکه تحریکاتی بکنه که اسرائیل رو بهانه کافی بهش بده برای حمله، که البته اسرائیل می‌دونین در مورد غزه و لبنان دیدیم نیازی به این تحریک شدن نداره و میتونه به راحتی تمام قوانین و ضوابط بین المللی رو نقض بکنه و قراردادهای خودش رو ممکن هست بله که در دوره آتی جنگ دیگری رو شاهدش باشیم و بسیار خانه خراب کنتر از آنچه که امروز در این 12 روز شاهدش بودیم. این پیشبینی است که به عوامل بسیار زیادی بستگی داره و باید دید روند چی میشه. موضع آمریکا در این رابطه بسیار اهمیت داره. راضی کردن آمریکا برای حمله از سوی اسرائیل یکی از موضوعاته که قطعاً طرف اصلی این مذاکره برای اینکه این آتش‌بس ادامه پیدا کنه یا نکنه به نظر میاد برای اسرائیل آمریکاست. این وضعیتی است که باهاش روبرو هستیم، یک آتش‌بس بسیار شکننده. این آتش‌بس در عین اینکه گفتم فرصت تنفسی است برای نیروهای درگیر، همونطور که می‌بینیم جمهوری اسلامی هم با ادعای پیروزی وارد شده، دستگیری‌ها و جو سرکوب وسیع رو در جامعه حاکم کرده، از کشتار در بلوچستان تا اعدام کولبرها تا دستگیری صدها نفر در روزهای گذشته
و تحت عنوان جاسوس تا اخراج مهاجرین افغانستانی. تمام این سیاست هایی که در این سالها داشت پیش می برد و گاه مجبور بود پاسخگو باشه در سطح بین المللی و حتی به مردم، امروز بدون اینکه مجبور به این پاسخگویی باشه داره این سیاست رو پیش میبره. لاریجانی اما به عنوان یکی از مهره های اصلی این نظام که در تمام این سالها خانوادگی در خدمت آقا بودن، اومده و میگه که مردم ما خیلی فداکاری کردن. قدر شناسی از این آگاهی، از این عزتمندی، از این غیرت ملی مردم اقتضا میکنه خیلی دستگاه توجه داشته باشن، با مردم مهربان باشن، با مهربانی عمل کنن. شاید 15 بار واژه مهربانانه و مهربان رو به کار میبره. میگه با مردم مهربان باشیم در خیابانا و اون صحنه هایی که میبینیم و شاهدش هستیم. سه وطن فروش، 3 نفری که اطلاعات داخل کشورمون رو به خارج منتقل میکردن. به چه بهایی؟ چند سالته؟ 47 سالم. چی کار میکردی؟ خودت واسه ما تعریف کن. از زمان شروع جنگ من عضو کانال‌های تلگرامی شدم، اکثرا معاند بودن دیگه. خب بعد از انفجار تصاویر میفرستادم، میگفتم اینجا رو زدن. خب دیگه. احمق بودم، فکر میکردم مثلا اینطوری خبرنگار میشم. چرا خبرنگار واسه مملکتت نشدی؟ خیلی اشتباه کردم. قرار بود بابت اون چقدر پول بگیری؟ پولی قرار نبود. من اصلا واقعا حماقت کردم، اومدم که برای مطرح کردن خودم بود. یه جور عقده بود که مثلا می‌خواستم مطرح بشم توی کالای خبری، بگن خب اینم مثلا، یعنی اطلاعات مملکت خودتو بفروشی به بیگانه. بله. این کار خودت خود یه اسم بذار روش. خیانت، قطعا خیانته. فقط خودش هم قبول داره خیانته. حماقت هم هست. چقدر زن و بچه شهید شدن؟ واقعا متاسفم. در این مدت نهادهای اطلاعات امنیتی بیش از 700 نفر از عوامل خودفروخته رو شناسایی و دستگیر کردن. زمانی که جنگ ایران و اسرائیل شروع شد، فردی به نام دانیال از کشور آلمان به من پیام داد. تمام تصاویری از لحظه انفجار خونه هایی که منفجر شده، خونه دانشمندان کشورمون. میدونی چند تا زن و بچه شهید شدن از همون جاهایی که عکس گرفتی فرستادی؟ خیر نمیدونم. الان از همون خونه‌ای که توی سعادت آباد بوده عکس گرفتی، رایان قاسمیان 2 ماهه. یعنی از یک سو در اون جعبه کریه دروغ جمهوری اسلامی صحبت از مهربانی میکنن چون به ذهنیت مردم نیاز دارن، و از سوی دیگه در عمل جامعه رو سعی میکنن بار دیگه به سکوت بکشونن و هر صدای اعتراضی رو در این هرج و مرج پس از جنگ خفه بکنن. عده‌ای البته صحبت‌هایی مثل این صحبت‌های لاریجانی رو و یا کسان دیگری که اومدن از مردم تشکر کردن یا صحبت از تغییراتی درون حاکمیت میکنن، عده‌ای از این نتیجه میگرفتن که جمهوری اسلامی در صدد هست که تغییراتی رو به نفع اصلاحاتی که مردم تمام این سالها دنبالش بودن رو برای یه مقدار تلطیف فضا و حفظ موقعیت خودش در درون جامعه ممکنه که چنین تغییراتی رو بهش تن بده. من با این نظر به هیچ وجه موافق نیستم. جمهوری اسلامی بهتر از هر کسی میدونه هر دریچه‌ای رو باز بکنه تبدیل به دروازه‌ای خواهد شد که مردم از اون دروازه اینها رو بیرون خواهند کرد. هر دریچه‌ای رو به سوی این مردم باز بکنه تازه مردم میفهمن تنفس یعنی چی. تازه مردم میفهمن یعنی چی بتونی فکر کنی، بتونی اونجوری که دلت میخواد بری بیرون. میتونن این حداقل رو به مردم بدن؟ میتونن حق آزادی بیان به مردم بدن؟ یعنی یک نفر ورداره و بنویسه خامنه ای رو نمیخوایم و نگیرنش؟ اینا میتونن کسی ورداره و بگه من میخوام با دوستانم امروز جشن بگیرم در پارک و بزنم و برقصم؟ میتونن بپذیرن؟ با اون ارزشیاشون چیکار کنن؟ جواب اون هیدر گویان ها رو چگونه بدن که تمام زندگیشون بر پایه این داره تأمین میشه؟
اینه که دوستان عزیز جمهوری اسلامی یه 30-40 سالی رو خرید تحت عنوان اینکه اصلاحات میکنه. کسانی که باور به اون اصلاحات کردن این اصلاحات درون نظام رو هم میپذیرن. معلوم نیست با کدوم نیروی اجتماعی قرار فشار آورده به شبه دولت جمهوری اسلامی که چنین اصلاحاتی را بپذیرد. اون نیرویی که امروز داره فشار میاره نیروی سرنگونی طلبه، نیرویی است که میگه کل این جمهوری اسلامی رو نمیخوایم. این صدایی نیست که از گلوی من در بیاد که خیلی پیش از این میآمده. این صدایی است که از گلوی خود این مردم در فریادهای شبانه‌شون با شعار مرگ بر دیکتاتور اومد بیرون در خیابونهای شهرهای ایران. این اون چیزیه که جمهوری اسلامی هم میدونه. وقتی گفتن اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا، این شعار بسیار هوشمندانه بود، در تاریخ درستی اومد. فکر میکنین سال 78 کسی به فکرش نمیرسید چنین شعاری بسازه؟ این شعار برد نداشت، کسی تکرارش نمیکرد. شما بهترین شعار رو امروز بنویس، وقتی جامعه نیازش رو حس نکنه تکرارش نمیکنه. به همین دلیل کسایی که امروز دارن این گفتمان رو تبلیغ میکنن که گویا جمهوری اسلامی قرار است فضا رو تلطیف بکنه، کارهایی بکنه به نفع مردم، در واقع دوباره گول برخی از صحبت‌های عناصر همین حاکمیت رو میخورن برای اینکه بحث‌ها رو ببرن اونور که بالاخره اینا قانون اساسی رو عوض میکنن یا نه، خامنه‌ای رو کنار میذارن یا نه، رهبری میره یا جاش جانشینش رو خودش انتخاب میکنه یا کسی دیگه انتخاب کنه، اون نهاد تکلیفش چی میشه. این بحث‌ها دوستان عزیز بحث‌های سال 1404 مردمی که چنین جنبش‌های عظیمی از سر گذروندن و چنین هزینه‌هایی دادن نیست. این رو من نمیگم، این رو مردم گفتن و من شنیدم. در این بین کسانی مثل نرگس محمدی و بخش دیگری که یک بیانیه امضا کردند و خواهان در واقع انحلال دولت شدند به عنوان یک راه حل، به نظر من اینها هم در واقع دچار همون توهم اقدام از درون حاکمیت هستند، چه در قالب استعفا و انحلال، چه در قالب تلطیف و اصلاح. خب شما در همون بیانیه‌ای که اشاره کردید نوشتید که بهترین راه برای نجات مردم ایران و این سرزمین کناره‌گیری هیئت حاکمه جمهوری اسلامی و فراهم آوردن گذار از جمهوری اسلامی به دموکراسیه. البته اینم بگم کسانی که امروز به نرگس محمدی حمله میکنن که چرا، پس بگو خودش بیفته خوشه، پس شما میخواین اینا استعفا بدن برن، چرا مردم پس این شعار رو ندادن، شما چی دارین میگین، اینا که استعفا نمیدن و غیره، همون کسایی هستن که امضا کنندگان اون بیانیه‌ای که خواهان استعفای خامنه‌ای شده بود براشون قهرمانن. اون بیانیه‌ای که 14 نفر امضا کردن و خواهان استعفای علی خامنه‌ای شدن از مقام رهبری و فاطمه سپهری هم امضا کرد بود. بعدن ایشون البته چون از طرفداران آقای پهلوی در اومد قهرمان ملی شد و بعد کسان دیگه‌ای که با شعارهای مشابه یا حرفهای خیلی رادیکالتر در ایران مبارزه میکنن چون نگفتن جاوید شاه و شاهزاده رضا پهلوی تنها آلترناتیو است و من این رو در همینجا جلوی تلویزیون میگویم، دیگر قهرمان نه تنها نیستن بلکه باید کمر همت برای تخریبشون بس. این کاریه که اونور داره میکنه، در برنامه 100 روزشون هم در لابلای خطوط نوشتن انجام خواهند داد با شدت و عدت تمام. این اون چیزیه که خوبه که پیشگوییشو بکنیم. من این رو میتونم از امروز بگم که با چه صحنه‌هایی روبرو خواهیم بود. این استاندارد دوگانه در قضاوت نسبت به آدم‌ها رو زیاد بهش خورده نگیرین. در مورد جناح طیف پهلوی یک امر عادی و هر روز است. اما اگه من بخوام به نرگس محمدی نقد بکنم این هستش که نرگس محمدی در اون جامعه داره هزینه میده، میشناسه روحیات مردم ها. وقتی با چنین بیانیه‌ای میاد به نظرم باید معاشرینش رو تغییر بده. مردمی که اومدن تو خیابون بر علیه اعدام، مردمی که نیومدن تو خیابون ها نریختن و بگن جنگ تا پیروزی مثل سال 59، مردمی که همه جا پشت کردن به این حاکمیتی که منزوی است در وهله اول بین مردم خودش و بعد در سطح جهان، بعد تازه ما بخوایم که این دولت استعفا بدهد که چه بشود، که طبق
فرمول شما رفراندومی برقرار شود تحت نظر سازمان ملل. من شخصا نمیدونم در چه شرایطی سازمان ملل دخالت میکنه در چنین روندهایی، ولی آنچه که شما میگین یک خلأ بزرگ تئوریک داره. اولا چه فشاری به این دولت او را مجبور به استعفا بنماید؟ کدوم جنبش اجتماعی این کارو باید بکنه؟ کدوم فشاریه که روش اومده؟ اونا دارن کارشون میکنن، به نظرم میاد راضی‌ان. به نظر میاد حاضرم نیستن به این سادگی ول کنن برن. شما از کجا به این نتیجه رسیدین که یک دولت سرکوبگر خشن ضد مردمی که به منافع وسیع اقتصادی داره، دوستان عزیز، این رو همه در تحلیلاشون فراموش میکنن که ما با یک مافیای اقتصادی مذهبی که تشکیل دهنده این سیستم سیاسی نظامی هست روبرو هستیم. یعنی منافع مادی مشخصی دارن. چرا باید اونو بذاره کنار؟ به خاطر اینکه خانم نرگس محمدی و 21 نفر دیگه بیانیه میدن. این اون چیزیه که باید ما متوجه شیم. آنچه که ما میگیم باید بتونیم بگیم پشتوانش با این نیرو، با این امکانات میریم برای تأمینش. و اگر بخواین مردم رو پشت خودتون داشته باشین، این جنبش های اجتماعی، اگر از استعفای دولت مردان حرف زدن، اگه اومدن گفتن وزیر فلان و وزیر بیسار استعفا، در واقع یک خواست صنفی سیاسی اونجا داشته مطرح می شده و با اون استعفا، با اون شعار اومدن. و الا جنبش اجتماعی که چنین روندی از سر گذرونده و به آبان 98 رو پشت سر داره که مردم کوچه و خیابون ریختن علیه دولت، تظاهرات کردن و هزینه سنگینی دادن، و پس از اون جنبش ژینا رو داریم دیگه. استعفای دولت، شاید شما میتونستین در اوج جنبش ژینا این حرف رو بزنین و این فشار رو بیارین، برای اینکه میگفتین و فردا ما بیشتر میایم تو خیابون و داشتید اون نیرو و اتوریته سیاسی رو. ولی در حال حاضر فکر میکنم چنین شعاری یک شعار پاسیویستی هست، بسیار انفعالگرایانه است. در واقع منتظر بمونیم تا اینها استعفا بدن و برن، به جای اینکه صحبت از این بکنیم که مردم باید با خواسته هاشون بیان جلو، این خواسته ها رو تو اشکال مختلف با سازمان های مشترکن مطرح بکنن و پیش ببرن. سازمان های مردمی، و وقتی میگم سازمان، یک سازمان سیاسی مسلح و غیره مد نظرم نیست، تشکل های خود مردم، حتی خانوادگی، چند برادر و خواهر و همسرانشون جمع شدن دور هم و میگن این شماره تلفن ها به وقت ضرورت اگه دستگیر شدم تو حق داری برای من مصاحبه کنی، این وکیل رو بگیریم نگه داریم، اینجوری همدیگه رو پشت همدیگه داشته باشیم و این شماره پسورد منه، اگه من دستگیر شدم عوض کن. اتفاقات خیلی ابتدایی. میتونه این سازماندهی ها کوچولو و بعد بزرگتر و بزرگتر بشه. راه حل هایی که پیشنهاد میدید لااقل در محیط های خودتون میبایستی مبتنی بر سازماندهی باشه و این سازماندهی دائم باید افزایش پیدا بکنه، آدم های معتمد رو در خودش جمع بکنه و بتونه قدرت داشته باشه در یک محله تحرک ایجاد بکنه، در یک دبیرستان تحرک ایجاد بکنه، در یک دانشگاه تحرک ایجاد بکنه. همون چیزی که جمهوری اسلامی رو گذاشت اغتشاشگران. ما به آشوبگرانی نیاز داریم که بدونن برای چه دارن اعتراض میکنن و چه نیرویی دارن و با چه شعاری و چه موقعی باید بیان تو خیابون و تا که بمونن. اینا خیلی مهمه. افراد آگاهی که پیوند دارن با اون مجموعه‌ای که دارن، میارنشون و باشون و برای منافعشون مبارزه میکنن. رضا پهلوی در هفته گذشته بعد از اعلام آتش بس و اینکه هدف رسوندن یک دولت پس از جنگ و زدن سران نظامی رژیم با کمک و به کمک موشک‌های اسرائیلی به نتیجه نرسید، اقدامات دیگری رو در دستور کار خودش قرار داد. همتون شاهد سخنرانی رضا پهلوی در پاریس بودین در مقابل مطبوعات که در اون سخنرانی که هنوز بعد از ازدواج دخترش در پاریس مونده بود، نه فکر کنین به خاطر جنگ و غیره مجبور شده بود بمونه، یا به قول یکی گفته بود شانس ما این کسی که میخواد بیاد رهبر بشه و شاه بشه تو اون کشور حداقل زحمت یکم نزدیک شدن به منطقه هم به خودش نداد در اوضاع جنگی.
حالا حداقل مسعود رجوی سر مرز منتظر بود. اینا که تا اونجاها پیش نمیرن، اینا کمتر از اون میخوان هزینه بدن که احیانا نزدیک شن به اون خاک، قبل از اینکه مطمئن باشن که با هواپیمای اختصاصی میرن و اونجا سپاه ازشون استقبال میکنه. پس تا اون روز شما رو به خدای بزرگ میسپارن؟ نه، نمیسپارن. یه کارایی در خارج از کشور میکنن، من جمله این که اومد و گفتش که من میخوام یک پلتفرم امن برای تماس نیروهای نظامی و ریزشی ها در ایران فراهم بکنم که اعلام خواهیم کرد و همچنین میخوام یک کنگره وحدت ملی برگزار بکنم که نیروهای متفاوت، سرمایه‌گذاران، دگراندیشان و همه اینها در اون برنامه حضور داشته باشن. هم میهنان عزیزم، همان گونه که در کنفرانس مطبوعاتی اخیر در پاریس اعلام کردم، یک کانال ارتباطی امن برای نیروهای نظامی، انتظامی، امنیتی و دولتی که میخواهند مستقیما با من و تیمم در ارتباط باشند، ایجاد شده است. آگهی تلویزیونی این کانال ارتباطی در حال حاضر فقط از شبکه ایران اینترنشنال پخش می شود. برای حفظ امنیت خودتان، تنها QR کد را در زمان پخش تلویزیونی از این شبکه اسکن کنید و سپس فرم ثبت نام و اطلاعات را تکمیل نمایید. کدی که داد یه بارکدی بود، آورد گفت در تلویزیون اینترنشنال فقط پخش میشه، از همون اسکن کنین و با من تماس بگیرین. همه فکر می‌کردن چی هست. اولین سوالی که برای خیلی‌ها پیش اومد این شد که چرا از من و تو پخش نکرد؟ من و تو که تقریبا در واقع یوتیوب کانال رضا پهلویه، موجیاش هم که همه آمادن و خیلی خیلی شدید جان نثارن همشون. یعنی یه سری بی سواد راحت‌تر جان نثار میشن دیگه. اینا هم هستن واقعا رابطه ارباب رعیتی اینها با کارکنان من و تو و کارکنان من و تو با رضا پهلوی و رئیس خودشون آدم رو به این فکر مینداخت که حتما بارکد بعد اونجا پخشه. اما چه اتفاق افتاد؟ من گفتن نه، از تلویزیون ایران اینترنشنال. همه‌شون سوال پیش اومد که کارفرما عوض شده یا جریان چیه؟ چرا یهو مگه اینا همونایی نبودن که میگفتن بایکوت ایران اینترنشنال، فوش میدادن به ایران اینترنشنال یا مسخرهشون میکردن، دائم تو شبکه‌های اجتماعی دعوت به بایکوت اینا میکردن؟ چه اتفاقی افتاده؟ خب این اتفاق رو طی ماه‌های اخیر میشد تغییرات رو دید که طی یک سال اندی گذشته این شبکه چگونه تبدیل شده به رسانه سخنگوی رضا پهلوی، فیک نیوزی که در خدمت هر عمل کوچکی که او انجام میده رو بزرگ نمایی کردن و در حد بیشرافتی دروغ گفتن به مردم در رابطه با این جریان. دعوت میکنه از نیروهای نظامی که این بارکد رو اسکن کنن و فرمو پر بکنن. وارد اون فرم که میشین با کمال تعجب میفهمین که یه فرم گوگل هست. برای دوستانی که نمیشناسن میخوام بگم که در بسیاری موارد حتی برای تحقیقات حقوق بشری از این فرم استفاده نمیشود، به دلیل اینکه امنیت نهایی اون تضمین نیست. خب وقتی که لیاقت رضا پهلوی با اون پروژه شکوفایی ایران و تیم متخصص آیتی و این در میاد، باعث تعجب من نیست. گفتن صدها و هزاران نفر فرم پر کردن و فرستادن. می‌خواستم بگم 5 تاشم از رفیقای ما بودن، شوخی داشتن با رضا، براش پر کردن فرستادن. حالا ببینیم چی میشه. چه اهمیتی داره برای شما که رو به نیروهای انتظامی و نظامی چنین التماس میکنین که به شما بپیوندن و نشون میدین که چقدر با بخشی از این حاکمیت میخواین قدرت رو بگیرین و اتکاتون به همین نیروهاست. از طرف دیگه فکر کردین که جمهوری اسلامی بیکار نشسته اونجا از تو سپاه نامه فدایت شوم برای شما پست کنن و اونا هم بیخبر نیروهاشون رو از دست بدن. این نیروها هم منتظر بودن شما فرم بذاری. اصلا یه مشکلی که داشتن این بود نمی‌دونن آقای رضا پهلوی چجوری گیر بیارن. مرسی که این فرمو گذاشتین واقعا، چون اصلا شما رو نمیشد گیر آورد. اصلا نه یاسمین جون رو میشد گیر آورد نه شما. اصلا شما معلوم نبود کجا هستین، نه تو رسانه ازتون خبری بود، نه شبکه دارین، نه دفتر ارتباطات دارین. حرفا کدومه؟ شما این فرمو
گذاشتین به قول مهدی نصیری برای اینکه امان نامه بدین و اون آدم هم دارن با شما تماس میگیرن که امان نامه بگیرن. حتما باید یه عده محاکمه بشن، اما کسانی که با نظام بودن جنایت نکردن، شاکی خصوصی ندارن، دزدی نکردن، فقط فهمشون اشتباه بوده، تلقیشون اشتباه بوده. خب اینا هر وقتی برگردن بیان به دامن ملت برگشتن، ابراز پشیمانی کنن، ابراز در واقع اعلام پوزش کنن از آنچه که در گذشته بوده. بالاخره اینا ملت ایرانن، ما باید همه با هم کار کنیم. ببینید چرخه خشونت باید در جامعه ایران، این چرخه باید از بین بره. اینا دارن میپیوندن، خیلی هاشون تو خبرها هست که اینا با خارج از کشور تماس میگیرن، دارن تماس میگیرن، اعلام مثلا پیوستن میکنن. فکر کنم که چند ساعتی دیگه مونده، مثلا یه روز دو روز همشون میریزن و اینا. خبراش میرسه به ما که تماس میگیرن، اینور اونور با بیرون تماس میگیرن، نمیدونم خواهان امان نامه هستن. سوال اصلی ولی باز تکرار میکنم اینه که قاتل سارینا و نیکا هم فرمو پر کردن. قاتل مهرشاد چطور؟ اون کسی که دکمه شلیک به هواپیمای اوکراینی رو زد چی؟ برای شما نوشتن دست ما به خونه هیچ کس آغشته نیست. شاکی خصوصی هم که ندارن، چون کسی نمیدونه اسمشون چیه. اینا امان نامه میگیرن از شما. مهدی نصیری تئوریزه کرد، گفت اگه شاکی خصوصی نشدن، اینم نباشه اونم نباشه، دارن تماس میگیرن امان نامه بگیرن. از اون و مجتبی واحدیشون میگه نفوذی تو تیم پهلوی هست. متاسفانه رفتار اطرافیان آقای پهلوی هم بی مشکل نیست. یعنی اونها بهانه درست میکنن، من خیلی متاسفم که اینو بگم، بهانه درست میکنن، نپختگی میکنن، خامی میکنن و من احتمال نفوذ در تشکیلاتشون رو با کمال تاسف خیلی بالا میدونم. مصاحبه های درخشانی که اینا تو این چند روزه کردن نشون میده که چقدر درون خودشون آشفته است. اگه میگم جمهوری اسلامی هم بیکار ننشسته، یعنی اینکه آدمای خودشو میفرسته، شناسایی میکنه، مسئولیت میگیرن توی اون سامانه پهلوی برای شناسایی نیروهای معترض درون ایران که اگر ساده لوح باشن و با این سامانه تماس بگیرن بتونن شناسایی بشن. و 10 مورد امنیتی دیگه که همراه با چنین نیرو گرفتنی با خودش میاره. دستگاه امنیتی الان به راحتی میتونه 20 تا کارت شناسایی بزنه، فرمانده سپاه در یزد، فرمانده سپاه در کرمان، فرمانده سابق سپاه در بوشهر، اسم ارگانایی رو بیاره که شما اصلا نمیدونین وجود داره یا نه. لازم نیست بگه فرمانده، بگه من عضو بسیج فلانجا بودم، عضو پایگاه فلان بودم. مگه همه رسانه‌ای شدن که شما بتونین چکشون کنی؟ کارشناسایی روز شما میفرسته، شما هم اون کسایی که عمیق‌تر می‌نویسن جاوید شاه قطعاً از لحاظ شما مورد اعتمادترن. این وضعیت ماست. این وضعیت نیرویی است که ادعای رهبری یه انقلاب میکنه دوستان عزیز، و این خطرات بسیار بسیار زیادی رو میتونه با خودش به همراه بیاره. اولا این فرم رو پر کردن رو به معنی ریزش واقعی گرفتن خیلی جالبه. طرف فرم رو پر میکنه، صبحم لباس نظامیشو میپوشه، دوباره میره سر کار، شلیک هم قرار باشه بکنه تو چشم معترضه میکنه تا ببینه تکلیف این فرم به کجا میرسه. اگه اومدن سر کار که میگه ببین فرمو امضا کرده بودم، فرستاده بودم. اگه نیومدنم که یواشکی کرده و کارش رو ادامه میده. کسایی که فکر میکنن پر کردن چنین فرمی تنها راه برای باز کردن آغوش به سوی کسانی که میخواهند به مردم بپیوندن، اینها هم دارن دروغ میگن. دوستان عزیز، چه فرقی داره شما اصلاح طلب حکومتی باشی یا پاسدار طلب حکومتی باشی؟ چه فرقی داره شما طرفدار نیروی نظامی درون این حکومت باشی یا آخوندی مثل خاتمی باشی؟ چه فرقی داره؟ شما دارین از بخش از بازوی نظامی این رژیم که تمام این سالها حفظش کرده دفاع میکنین. اتفاقا از بخش امنیتیش هم دفاع میکنین. شما به نیروهای امنیتیش هم پیام دادین و دعوت کردین. دقت بکنین، وقتی مردم گفتن اصلاح طلب اصولگرا، تمام این جناحین و تمام دسته و ابزار این حکومت رو علیهش ایستادن. حالا کسی به اسم رضا پهلوی تحت عنوان رهبری اومده و داره بخشی از اینا رو میخواد نجات بده.
بخشی از اینا رو میخواد حفظ بکنه، مراقبه که به اینا آسیبی نرسه. چه اهمیتی داره که اینا قاتلان مردم بودن تو این 46 سال؟ چه اهمیتی داره چه دزدیایی کردن؟ چه اهمیتی داره چه خانواده‌هایی رو به فقر و فلاکت کشوندن؟ چه اهمیتی داره برای رضا پهلوی و تیمش که در 46 سال مردم چگونه زیر حاکمیت چکمه‌های سپاه و بسیج و نیروی انتظامیش چگونه در خیابان‌ها ترسیدن و له شدن و در زندان‌ها آسیب دیدن؟ برای رضا پهلوی مهم اینه که اینها او را بپذیرند. کافی است. درداتون رو بذارین برای خودتون. تمام آسیب هایی که در این سالها خوردین رو برای خودتون نگه دارین. رضا پهلوی و تیمش علاقه به شنیدن این حرفا ندارن. باید چرخه خشونت را یک جایی بست و اینها را بخشید و تازه در آینده از خدماتشون قدردانی کرد. خدمات برای کی؟ برای رضا پهلوی، برای قدرت اومدن. بابا نفهمیدین؟ خدماتشون وقتی این فرمو پر میکنن آغاز میشه. این که قبلش چیکار کردن دیگه به ما ربطی نداره. نه این تاریخو ورق بزنیم. میخوایم چیکار بدونیم؟ حالا یک 67 کشته، بیچاره مثل آقای رئیسی چقدر گیر دادیم. پور محمدی، ممکنه پور محمدی هم نامه بده؟ اشراقی چی؟ نیری چی؟ اینا 67 جزء هیئت مرگ بودن. مساقی باید میمونه تو این سامانه؟ با اونا قراره یه تیم داشته باشن؟ سوال مهمی ها. اون پاسدارایی که دستگیر کردن سال 60 61 62 63 78 88 و هی مقاماشون بالاتر رفت، امروز ارزش بیشتری هم تازه دارن برای رضا پهلوی. هرچه بالاتر باشی قدرت نظامی بهتری هستی برای انجام کودتا. امثال ایرج مساقی چی دارن جواب بدن؟ هیچی. همونطور که با نصیری نشست و خوشو بشکر، با اونا هم میشینه. تضمین میکنم این رو. بیشرافتی و تلاش برای قدرت چشم این آدم ها رو به روی همه چیز میبنده و این اون چیزیه که اتفاقا مردم باید ببینن. حتی اگه درش یک قدرت پوشالی نهفته باشه، اگر حس بکنید اینا چقدر اومدن طرفشون، چقدر پاسدارها بریدن و به اینا پیوستن، شما روی شرافت خودتون، زندگی انسانی خودتون، آرزوهای بزرگ خودتون بمونید و پافشاری بکنید. و البته که این کسانی که فرمو پر میکنن که همه از تهران نیستن. خوشبختانه ایران کشور کثیرالمله و به قول دوستان کشور رنگارنگ اتنیک های مختلف درش زندگی میکنن. احتمالاً سپاه مثلا بلوچستان هم ریزشی داره دیگه. آیا این ریزشی ها بعد از حمله به این روستا و کشتن زنان بلوچ و آسیب زدن بهشون و تیراندازی به سوی اونها و دستگیر کردنشون همونا هن؟ پایه‌ن ماشیناشو برمی دارن میرن تو روستاها شلیک میکنن، درگیر میشن. همون فرماندهایی نیستن که اون بالا نشستن دارن معاملات ارز انجام میدن و دستور میدن. اینا هم هستن جزو کسایی که به شما میپیوندن. به اینا بیش از هر کسی احتیاج خواهید داشت. آقای پهلوی، شما نیاز خواهید داشت که فرماندهانی که امروز در کردستان سرکوب کردن و تجربه سرکوب دارند رو جذب کنید. بهتر تبلیغاتتون رو به چند زبون بکنید. شاید گیرتون اومد. از بین این فرماندهان و قاتلان مردم به دلیل طرح مطالبات ملیشون، به دلیل طرح مطالبات معیشتشون، به دلیل خواستن یک زندگی عادی که البته اگر به بلوچستان و کردستان نگاه بکنیم، پدر شما نقش بسیار مهمی داشت که امروز با این فجایع روبرو هستن. در بلوچستان که دیگه جمهوری اسلامی نرفت بیمارستانایی رو که بابای شما ساخته بوده خراب کنه یا جاده‌ای رو که ساخته بوده خراب کنه. نبوده، نساختید، نکردید. دست بچه روستایی بلوچستان رو برای برداشتن آب زمان پدر شما
سوسمار گاز میگرفت و دستشو قطع میکرد. تفاوتش اینه که در زمان جمهوری اسلامی وحشتناکتر شده و شبکه‌های اجتماعی ما رو به این موضوعات آگاه تر میکنه و شما از بین این نیروهای نظامی نیرو میگیرید به امید اینکه در آینده همین نقش رو برای شما بازی کنه. اینا نقش دیگری هم بلد نیستن ها. سرکوبگرانی که آب دیدن در سرکوب تا آخرین روز ایستادن و از جمهوری اسلامی دفاع کردن، جنگ 12 روزه هم باش موندن، اما بارکد جادویی رضا پهلوی باعث ریزش عمیقی در بین پایه های نیروی نظامی جمهوری اسلامی شد. عجب اتفاق خجسته‌ای. بمونیم و نتایجش رو ببینیم. علاوه بر این پلتفرم به اصطلاح امنی که در اومد که گوگل فرم هستش، یک چیز دیگه هم گفت یک همایش همکاری ملی رو سامان میدم که دگراندیشان، سرمایه گذاران، اکتیویست‌ها، فعالین و همه سازمان‌هایی که علاقمندن بتونن توش حضور داشته باشن. و امروز توییت زده بودن که دعوتنامه‌هاش داره ارسال میشه. از یه طرف دیگه توی توییتر نوشته بودن کسانی که به تمامیت ارضی، سکولاریسم و حقوق بشر اعتقاد دارن میتونن بیان و در این همایش شرکت بکنن. من خواستم بگم آدرسش رو اگه لطف کنین، تاریخش هم بگین ما بتونیم بلیت بگیریم از حالا که زیاد گرون نشه، خیلی ممنون میشم. پس لطفاً تاریخ، محل برنامه رو به ما بگین که بدونیم چجوری باید ثبت نام کنیم. البته به عنوان ناظر میایم اگه اجازه بدین، بحث هم نمی کنیم، گوش میدیم، مناسبات رو نگاه میکنیم، نظارت میکنیم تا بتونیم تصمیم بگیریم. حقو برای ما قائلین که بتونیم بشینیم و نظارت بکنیم و شما شفاف جلوی ما بحث بکنیم و ما نگاه بکنیم، بدونیم کی اومده، کی میره، چیکار میکنه. آدرس، تاریخ، بعد دعوتنامه هم نمیخواد، ما خودمون ثبت نام میکنیم. خیلی ممنون. این وضعیت در واقع دعوت این هاست که حتی میدونید قطعاً بسیاری از سازمان هایی که در گذشته با اینا همکاری کردن در اون نشست جورجتان تا پس از اون قطعاً جزو این مدعوین نخواهند بود. آنچنان تخریب کردند و فحاشی کردند که خودشون هم جرئت ندارن دیگه اسم این آدم ها رو به زبون بیارن، چون بدنه فحاش و لومپنشون پذیرایی چنین چیزی نخواهد بود. برای من سوال خیلی خیلی هیجان انگیزیه که ببینم به اون ترکیب فکستنی و فشل مونیخ چی و کی اضافه میشه. رفتن رضا پهلوی به ساختمانی در نزدیکی پارلمان اصلی انگلیس یا اون مجلس در واقع انگلیس که بسیاری بهش پرداختن در شبکه‌های اجتماعی و من دیگه واردش نمیشم، 2 نماینده ایشون رو دعوت کردن. این واقعا آدم اینا رو بگه اصلا من برید ببینید. من فکر میکنم که خوبه که این عکس رو ولی نشون بدم. با نخست وزیر فعلی انگلیس ما نشستی داشتیم برمیگرده به دوران کاندیداتوریش و من این عکس رو در شبکه‌های اجتماعی هم نذاشتم. ببینید این رو اول خود ایشون گذاشت و ما بر اساس ادب بازنشرش کردیم. میخوام بگم که این نوع نشست‌ها رو تشکل‌هایی در انگلیس، سازمان‌های حقوق بشری در تمام دهه‌های گذشته داشتن با نمایندگان. سازمان مجاهدین به کراتش رو داره و داشته، میدونیم که لابی بین‌المللیشون بسیار قویه، ولی اینو تو ذهن هممون باشه. این قدرت ها زمانی میتونن مثل سال 57 رول بازی بکنن که جنبش اجتماعی ندونه دقیقاً چی میخواد، یعنی خودشو سپرده باشه به یک نیروی یا یک فردی. امروز یه جمله شنیدم خیلی به دلم خوش اومد. گفت جامعه یا مردم به 3 قسمت تقسیم میشن: شارلاتان ها، عاقل ها و ساده ها. و تعداد ساده ها 2 برابر عاقل هاست. شارلاتان ها سوار ساده ها میشن و از رو عاقل ها رد میشن.
یعنی چی؟ یعنی اگه مردم نذارن شارلاتان ها سوارشون شن و از نیروی هزینه دادش، از نیروی روشنفکرش، از نیروی قادرش، از نیروی توانایی که تو این جامعه داره نذاره ردشن، ما این دوره تکرار تلخ رو تجربه نخواهیم کرد. نه اینکه حالا اگه میرفت تو پارلمان حرف میزد مهم بوده. همه اینا وقتی مهمه دوستان عزیز که یک ربطی با موضوع مبارزات مردم داشته باشه. کسی که دائم داره میره همه جا پرزنت میکنه خودشو که من برنامه 100 روزه دارم و قول میدم به شما که یک ایران امن برای سرمایه های شما و توریسم شما فراهم خواهم کرد، ربطی به مبارزات شما و اکو صدای شما یا بازتاب صدای اعتراضی مردم نداره. از این جنبه شاید اصلا نباید حتی در این حدم جدیش میگرفتیم. اما چون رضا پهلوی باز دوباره آدرس پارلمان رو با دفتر اون دوتا نماینده اشتباه گرفته بود، همونطور که در ژنو اشتباه گرفته بود، در مونیخ کنفرانس امنیتی رو با اون رستوران عوضی گرفته، یه سری چیزای اینجوری که پیش میاد، من خواهش میکنم یک ساتناو یا نویگیشن یا مسیریاب بهشون وصل کنن که جاهایی که میره بفهمه کجا میره. وقتی بفهمه شاید روش نشه دروغ بنویسه از طرف دفتر ارتباطاتش. شاید رسانه ها هم بعد به این شدت شریک این فیک نیوز نشن. این داستان رضا پهلوی و دیدارهای واقعا بی‌ارزشش که هیچ تأثیری نباید بتونه بذاره روی نگاه جامعه به همچین کسی، یا امید ببندید یا فکر بکنید که الان غرب طرفدار اینا. 150 نماینده دولت آمریکا 2 ماه پیش در دفاع از مجاهدین بیانیه دادن. بسیاری از نماینده های مجلس انگلیس بارها و بارها سخنرانی کردن در مجلس در دفاع از مریم رجوی. خب اگه قرار بود بیان سر کار تا حالا اومده بودن دیگه. 10 برابر اینا حمایت بین‌المللی دارن. پس آنچه که تعیین میکنه مردم ایران و اراده و خواسته است که میان در اعتراضاتشون بیان میکنن و اونجا نقطه قوت ماست. اونجا نقطه قوت نیرویی است که واقعا به دموکراسی فکر میکنه، به سکولاریسم فکر میکنه، به عدالت اجتماعی فکر میکنه، به روشن شدن حقایق و مجازات مجرمین فکر میکنه، به لغو اعدام فکر میکنه. میگه حالا بعضیا میگن باشه بحث هست اینو، بعضی میگن خب باید یکی مجازات هایی هست، مثل صدام گرفتن اعدامش کردن، شاید در آینده همچین احکامی صادر بشه. بعد اینا صحبت از توقف چرخه خشونت میکنن. اینا رو گفتم برای اینکه برم سر یک موضوع اصلی، موضوع آتش بس، که این آتش بس اگر فرصتی هست برای اینکه رضا پهلوی فرم درست کنه و 4 تا دیدار بذاره در اروپا با امثال بوریس جانسون که مجبور به استعفا شد به دلیل دروغ گفتن و ناروشنی در دوره سیاست مداریش و الان تنها یک نماینده ساده است، نشستن با او رو جوری جلوه بدن که مثل که مذاکره بر سر کار اومدن اینا بوده و اینا اساسا همچین قدرتی دارن که برای مردم ایران تصمیم بگیرن. این آتش بس از یک سو برای اینها مرحله آماده سازی است، از یک سو برای جمهوری اسلامی تا بتونه دوباره بازسازی بکنه سیستم درونی خودش رو، لااقل ضربه ها رو بازسازی بکنه. برای دولت اسرائیل هم رسیدن به تجهیزات نظامی که بتونه حملاتی با اون شدت رو دوباره از سر بگیره نیاز به یک توقف جنگ داشت، مذاکره با آمریکا، رسیدن به یک راه حل مشترک و همه اینها. از این فرصت به دست اومده، اونطور که من دارم میبینم در بحث جنبش کارگری در ایران، فعالین جنبش‌های گوناگون درون جامعه ایران برمیاد، این درک شده و به این درک رسیدن که از این فرصت بایستی برای تحکیم گفتمان مشترک و رهایی بخش و رو به آینده، در عین حال تحکیم شبکه‌های ارتباطی و ایجاد
سازماندهی که بتونه به روز ضرورت پاسخگو باشه، در موقع قطع اینترنت بتونه ارتباطات رو حفظ کنه، بتونن همدیگر رو خواهر کنن، پشتیبان باشن و بتونن یک اعتراض جمعی رو اگر لازم باشه سازمان بدن، در عین حال در دفاع از همدیگه، در حمایتگری از همدیگه، در روزهای سختی که ممکنه پیش بیاد بتونن مشترک عمل بکنن. کمیته های اتحاد عمل محلی، کمیته های همیاری محلی، که اینها ارگان های اولیه و پایه های سیستم حاکمیتی آینده باید باشه. کشته شدگان این جنگ که مردم غیر نظامی که توی این جنگ کشته شدن، به ویژه اونهایی که هیچ ربطی به نیروهای نظامی و فرماندهان سپاه و دستگاه امنیتی و دانشمند هسته‌ای و غیره نداشتن. شاملو یه شعری داره میگه که زیرا مردگان این سالها عاشق‌ترین زندگان بودن. در مورد کشتگان این جنگ میتونیم بگیم کشته شدگان این جنگ فراموش شده ترین کشتگان بودن. برای اینکه اون صدایی که باید از اونها حرف میزد میبایست یک صدای ضد جنگ، یک صدای برابری طلب و عدالت خواه می بود. جمهوری اسلامی پرچم اللهش رو زد گوشه عکس اینها و برای قربانی نمایی خودش استفاده کرد و دیگران ترجیح دادن اصلا اسمشو نیارن، چون حدت و شدت دفاعشون و شادیشون و شیرینی پخش کردنشون از این جنگ جایی برای اینکه بخوان ابراز غم و احیانا ناراحتی بکنن از چنین کشته شدگانی جایی برای اون نذاشته بود. مگه میشه هم شیرینی تو خیابون پخش کنی، هم دائم تسلیت بگی و بگی نزنید مردم بیگناه ها؟ توجیه کردید، نشستید و گفتید خب وقتی یه فرمانده سپاه و که هیچکی نمیدونه کیه میزنن، خونه های اطرافش هم میره دیگه، خونه های اطرافش میره، آدمای درون اون خونه ها هم میرن، دست و پاشون میفته، قطع شده تو باغچه های همسایه. برای شما مهمه؟ نه. برای همینه که وقتی زهرا برزگر رو میبینم که 3 ساله است و ویدیوش پخش شده در شبکه‌های اجتماعی که سرود ایران میخونه، ایران ای مرز پرگوهر، ای خاکت سبز چشمه هنر، دور از تو اندیشه بدان، پاینده مانی جاودان. ای دشمن از تو تنگ خاره من آنم، جان من فدای خاک پاک میهنم. فکر میکنم که چقدر زهرا در ناآگاهی خودش به ما یک تصویر بسیار سورئالی از این جامعه رو ارائه میده. قبل از اینکه رضا پهلوی بگه سرود ایران بخوانید، اون داشته میخونده. امیدم داشته خانوادش که اینو بهش یاد داده، و الا زهرا که انتخاب نکرد و 3 سالش بود. خانوادهش امید داشتن، کشورشون رو دوست داشتن، با این سرود حال میکردن. کی از این کشته شده ها یاد میکنه؟ و از 79 نفری که در اوینی که گفتید مراکز سرکوب رو زدند، پس چرا تماس گرفته بودن با رئیسش و گفته بودن برو داریم میزنی؟ این تماس های هشدار به این سران پس از کجا میاد؟ 79 کشته اوین رو هنوز اسامیشون رو نداریم، نمیدونیم چقدرشون از بین زندانیان بودن که در بند و بدون اینکه امکان خروج از اون ساختمون رو داشتن با موشک اسرائیلی کشته شدن. داشتن مبارزه میکردن، داشتن برای حقوق بشر و آزادی و لغو اعدام مبارزه میکردن، داشتن علیه کلیت جمهوری اسلامی مبارزه میکردن. بسیاریشون سالها بود در بند بودن. ما نمیدونیم هنوز که کیا کشته شدن. آقای رهبری ملی خودخوانده در نشست با نمایندگان مجلس در پارلمان انگلیس آیا به موضوع زندانیان سیاسی و خطر اعدام‌های گسترده هم اشاره کردی؟ یا فقط طرح 100 روزتو گفتی؟ حمله به اوین
دیگه حتی عده‌ای از طرفداران اسرائیل رو هم دچار تردید کرد و عنوان کردن که حمله به اوین میتونه جنایت جنگی محسوب بشه. اما هیچ اقدام جدی، هیچ محکوم کردن چنین اقدامی رو از سوی نیروهای طرفدار سلطنت در ایران نمیبینیم یا طرفداران پادشاهی خواهی. این هم اعتقاد اینهاست و میزان تعهدشون به حقوق بشر. ممکنه البته بیان بگن که نه ما نمیخواستیم، حالا یه جنگ خارج از اراده ما شکل گرفت، ما فقط از موقعیت پیش آمده خواستیم استفاده بکنیم. و البته یاسمین پهلوی، بانو پهلوی، ملکه آینده، همسر آقا رضا، در استوری های معروفشون این بار هشتگ زدن اسرائیل بزن. خجالت نمیکشی؟ خجالت نمیکشین واقعا از مردمی که مجبور ترک خونه و کاشانهشون شدن و برگشتن و با تلی از خاک روبرو شدن؟ چقدر میتونه یک نفر بی شرم باشه، بی احساس باشه، سنگدل باشه که بشینه در مریلند یا پاریس در یکی از قصرهای بادآورده با پول مردم ایران و بگه اسرائیل بزن؟ البته کسی رو اونجا ندارین که. شما سال 56 شروع کرده بودین به نقل مکان و بردن اموال به خارج از ایران. برای همینه که راحتین. این مردم با شما هیچ ربطی ندارن. راحت میشه بگی اسرائیل بزن. این جنگ دستاوردش نشون دادن چهره کسانی مثل شما بود. و البته اون ورش هم داشتیم، اون ورم ریزش داشتیم که تحت عنوان این که دشمن خارجی حمله کرده و باید بریم از خاکمون و از کشورمون دفاع کنیم کم نداشتیم و در برنامه‌های دیگه ازشون اسم بردن. ولی شما به نظرم بسیار وقیح بودین، چون به اسم مردم حداقل اونها اومدن گفتن ما احساساتی شدیم. حالا طبق معمولم همشون کسایی بودن که قبلا هم قش کرده بودن طرف جمهوری اسلامی به درجات گوناگون و در مقاطع گوناگون. انتظار دیگه هم ازشون نبود. بازم پیش بیاد همین خواهند شد. بعد اینا میخوان کاندید شن واسه جایزه نوبل صلح. ناراحت بودن که چرا رضا پهلوی صلح نوبل رو نگرفته. اسرائیل بزن، هشتگ اسرائیل بزن، یاسمین پهلوی. این وضعیت نیروهای ایرانی در خلال این جنگ و شناختی که ما به صراحت ازشون پیدا کردیم، شناختی که به نظرم در یک شرایط عادی واقعا شاید 5 سال تا 10 سال طول میکشه تا شما از یک نیروی سیاسی چنین فجایعی رو ببینی با چشم خودت یا بتونی ثابتش کنی به سادگی. و این اتفاق افتاد. خیلی ها سوال کردن و گفتن که چرا این بحث رو نمیبرین به سوی یک بحث ایجابی؟ جامعه چی میخواد و چجوری میتونن این نیروها با هم کنار بیان؟ ببینید دوستان عزیز، مهمترین موضوع ارتباطه. در قبل از هر عملی شما نیاز به شناخت از نیروهاتون دارین، نیاز دارین بدونین کی و کجا دارین. مثل یک صفحه شطرنج شما باید بتونین نیروهاتون رو بکارین، روشون حساب بکنین و در ارتباط با همدیگه حرکتشون بدین. تازه اون وقت شانس پیروزی دارین. دشمن هم همین کار عین شما رو میکنه، خیلی قوی‌تر با امکانات بیشتر. شما اما یک چیز دارین، اتکا به نیروی مردم و این نیرو خیلی گسترده و قویه. هر جایی پا شدن مردم دولت وقتشون رو شکست دادن، دیکتاتور بالا سرشون رو پایین کشیدن. هر جایی قوی ترین دولت ها تا کریه ترین و جنایتکارترین دولت ها طول کشیده. مردمی که تیکه تیکه اومدن تو خیابون متحد نبودن ممکنه در یک دوره‌های شکست هم تجربه بکنن. کمان که جنبش دموکراسی خواهی ایران سراسر از این تجربه هاست، از بدو به قدرت رسیدن جمهوری اسلامی تا امروز. اما زمانی که این مردم
متحد بشن، تشکل‌های خودشون رو داشته و این تشکل‌ها با هم در ارتباط ارگانیک قرار بگیرن، همدیگر رو تقویت بکنن، به دلیل هر خطایی جار نزنن و یادشون باشه منافع مشترکی دارن که اینها رو به هم نزدیک میکنه. زبان جوانها رو استفاده بکنن، زنان و حذف شدگان رو مورد خطاب قرار بدن، از مطالباتشون حرف بزنن تا میتونن نشون بدن که این مردم و خواسته هاشون مسئله این هاست و اون فداکاری ها رو یک بار دیگه در صحنه عمل نشون بدن. این اون چیزیه که چپ و نیروهایی که سازمان های مدنی و سیاسی، سازمان های طبقاتی که در ایران هست، سازمان هایی که اقشار مختلف درست کردن تو این سالها با سرکوب شدیدی که رو سرشون بوده. اما این تشکل ها، کسایی که نشریه میدن، تشکل های زنان و بسیاری فعالین منفرد، اینا اون نیروی اجتماعی هستن که در آینده ایران میتونن بسیار رول بازی کنن، از زندانیان سیاسی تا دیگران، خانواده های دادخواه و غیره هم همه جزو همین نیروی بسیار قوی هستن که دقت کنین در داخل ایرانه. قرار نیست برن با هیچ نماینده و دولتی بشینن گدایی بکنن پشتیبانی از خودشونو برای به قدرت رسیدن. اونها در داخل کشور قدرت دارن. وقتی کار رو میخوابونن، وقتی تولید رو میخوابونن، وقتی حمل و نقل رو میخوابونن، وقتی کار اون اداره رو میخوابونن، دولت رو در واقع تعطیل میکنن، چرخ اقتصاد رو میخوابونن و این یعنی اون قدرتی که در دست مردمیه که ظاهرا هیچی ندارن اما متحدن همه چیز هستن. این بحثا باید بشه، باید شیوه های این به هم رسیدن رو پیدا بکنیم، شیوه های سازماندهی جدید رو پیدا بکنیم، از شبکه‌های اجتماعی حد اکثر استفاده رو بکنیم، زبان جوانان رو، آنچه که خودشون در شبکه‌های اجتماعی استفاده میکنن هم بشنویم. ببینید فقط این نیست که ما قرار صدای اونها باشیم، ما قرار یادم بگیریم خیلی چیزا اومده که بسیاری از فعالین قدیمی تر متاسفانه به روز نیستن. در یک کلام اهداف مبارزاتی ما هست که راه و روش های مبارزمون رو تعیین میکنه. راه و روش های بروکراتیکی که با پر کردن فرم میخواد عده نظامی رو شناسایی بکنه و به وقت ضرورت پشت خودش در دفاع از خودش اکتیو بکنه فرق داره با جنبش اجتماعی که با تکیه به مردم برای رسیدن به آرزوهاشون عمل میکنه. خودش جزئی از اون جامعه است و این جزئی از اون جامعه همونایی هستن که کنار شما این سالها هزینه دادن و دارن میدن. اونا رو دریابید، تقویت بکنید و من عمیقاً میخوام چنانچه جایی فکر میکنید، نظری دارین که باید مطرح بکنید، پیشنهادی دارین به نیروی مورد علاقتون، در این جدل فعالتر شرکت بکنید. امروز اگه فعال مسائلتون رو مطرح نکنین، خواستهاتون رو روش پافشاری نکنین، مثل خیلی ها ناامید بشین بگین حالا که کسی نیست، حالا که این هست بپذیریم، شما هیچ درسی از 57 نگرفتید. اگر شما فکر میکنید جامعه ایران هیچ کس رو در حد رضا پهلوی نداره، به شدت این جامعه رو دارید تحقیر میکنید و توانایی‌هاش رو دست کم میگیرید. ملت کبیر همین یکی رو داره؟ نه اینجوری نیست دوستان عزیز. دارن تو کله شما و ما میکنند که این جامعه فقیر است به لحاظ نیروی انسانی با شرف و نپذیرید این رو. این هم یکی از اون فیک نیوز هایی است که به نفع خودشون دارن طرح میکنن این جامعه رو فاقد اندیشه و نیروی محرکه کافی قلمداد بکنن و به مردم بگن، مردم رو ناامید بکنن از این که در بین خودشون نه تنها رهبرانی وجود دارن بلکه تشکل‌هایی وجود دارن که تمام این سالها عمل کردن. دوستان عزیز، این اعتصاباتی که سراسری شکل گرفته، تشکل‌های گوناگونی که کار کردن این سالها، جنبش علیه اعدامی که در ایران راه افتاده، اینا رو یک کسایی کردن، فرمم پر نکردن ها. کنار همو پیدا کردن، تو دانشگاه، تو مدرسه، تو شبکه‌های اجتماعی، تو کارخونه، تو محیط کار، تو اداره، توی زندان. اکسیون‌های مختلفی که در سر ایران جنبش‌های گوناگونی رو کوچولو
آورده و بزرگ و بزرگ و بزرگتر کرده. اعتراضات وسیعی که در شکل کمپین های مختلف علیه حجاب اجباری صورت گرفت. اعتراض علیه اعدام، سه‌شنبه های نه به اعدام، اعتراض معلمان، اعتراض بازنشستگان، مالباختگان، کارگران پتروشیمی، کارگران قراردادی و رانندگان، کشاورزان، دانشجویان، زنان در ابعاد وسیع و هر روزه. اینا رو کسانی سازمان دادن دیگه. اینه که اتکا بکنید و قدرت خودتون رو باور داشته باشید. اتفاقا انقدر به قدرت شما اونها هم واقفند که دارن براش از حالا فرم سربازگیری نیروی سرکوبگر تهیه میکنن. نیاز دارن به این نیروهایی که در سرکوب تجربه دارن. دوستان عزیز، نیاز دارن به این نیروها برای زدن اون فکری که شما همین امروز دارید و قطعاً جریانی که مخالف دموکراسی است نمیتونه اون رو برتابه. آنچه که رضا پهلوی نداره دوستان عزیز برنامه برای سرنگونیه. آنچه که داره اراده آمدن در قدرت به هر قیمتی است و این اون چیزیه که خیلی از ماها دیدیم، در این سالها سعی کردیم نشون بدیم و اتفاقات 1 ماه گذشته حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی و همچنین تبلیغاتی که اینها به عنوان سخنگویان دولت اسرائیل طرفداران سلطنت انجام دادن، رسانه‌های وابسته به اونها انجام دادن، به ما نشون داد که اینها به چه قیمتی حاضرن قدرت بگیرن و اساساً کاری با جنبش‌های اجتماعی و مردم ندارن. یک جابجایی قدرت از بالا برای اونها کفایت میکنه و نیازشون رو برای به قدرت رسیدن برآورده میکنه. برنامه 100 روزه رضا پهلوی با توجه به تکثر نظری در جامعه ایران یک برنامه یا یک دوره 3 ماه و 10 روزه سرکوب مخالفین خودش خواهد بود، چنانچه بتواند با کمک دولت خارجی و با کمک دستگاه نظامی و سپاه ناراضیان درون حکومت بتونه به قدرت برسه. این سناریو یکی از تاریک‌ترین سناریوهایی است که مردم ایران تجربه خواهند کرد. رضا پهلوی از لحاظ بخش زیادی از همون کسایی که حتی بهش اعتقاد داشتن گفتم مهره نیم سوخته تا سوخته است، اما پرداختن به رضا پهلوی به عنوان یکی از عناصری که دقیقاً ما رو با یک نوع مصادره جنبش ها بار دیگه روبرو میکنه کار صحیحی است. میبایست این روش رو دائم مطرح کرد برای کسانی که تجربه 57 رو ندارن، برای کسانی که درگیر اون نوستالژی میزن، برای کسانی که تنبلی ذهنی تلاش برای یافتن رو دارن و به اولین گزینه‌ای که رسانه بهشون معرفی میکنه تن میدن. برای همه این آدم ها لازمه با بارها و بارها اینها رو بگیم تا بعداً به ما نگن چرا نگفتین؟ شما که میدونستین چرا نگفتین؟ ما که جوون بودیم، ما که نمیدونستیم، ما که تجربه جنگ نداشتیم، ما که تجربه 57 نداشتیم، ما که خمینی گولمون نزده بود بیاد یه بخش بزرگ روشنفکری و غیرمون هم با خودش ببره. ما چه میدونستیم؟ چرا به ما هشدار ندادید؟ و من دست از این هشدار دادن نمیکشم. بیش از 250,000 مهاجر افغانستان رو طی هفته‌های گذشته برگردوندن به خاک افغانستان. میدونیم که وضعیت افغانستان چقدر وخیمه، به ویژه برای جوانان و زنان. میدونیم که بسیاری که اون فلاکت رو نمیخوان تجربه کنن، تنها راه گریزشون اومدن به کشور همسایه ایرانه. ببینید چقدر ایرانیان در ترکیه پناه جستن، ببینید چقدرشون به اروپا و آمریکا اومدن، ببینید چقدرشون در ارمنستان و آذربایجان و غیره بیزینس زدن و دارن زندگی میکنن، چقدر به ژاپن رفتن. بیش از 8 میلیون ایرانی از اون کشور فرار کردن، گریختن تا بتونن زنده بمونن یا زندگی بهتری داشته باشن. یا تبعیدی ان یا مهاجرن یا دانشجو ان یا دارن در این کشورها کار میکنن. تصور کنین
بخوان اینا رو بیرون کنن تحت عنوان جنگ در کشورشون، تحت عنوان مشکل اقتصادی، تحت عنوان خلافکار بودن ایرانیان، بیفرهنگیشون و بسیاری چیزهای دیگه. تصور کنید نذارن بچه شما در آلمان بره مدرسه چون شما ایرانی هستین. تصور کنید شما حق دکتر رفتن نداشته باشید در آمریکا چون ایرانی هستید. تصور کنید در کانادا نتونید حساب باز کنید و یا سیم کارت تلفن داشته باشید چون ایرانی هستید. بعد تصور بکنید مهاجرین افغانستانی در ایران همزبان ما هستند، تاریخ مشترکی با ما دارند، فرهنگ ما نکات بسیار اشتراک بسیار زیادی با هم داره و مهمتر از همه اونها دارن زجر یک دولت اسلامی رو میکشن که ما تجربهش رو داریم، با این تفاوت که دهه‌ها جنگ و ناامنی اجتماعی عملا این جامعه رو داغون کرده، جنبش‌های اجتماعیشو به شدت بهش آسیب رسونده و فاقد چنین وضعیتی در خود افغانستان هستن. بعد اینا وقتی فرار میکنن از اون جامعه میان تو ایران با سخت‌ترین تلاش ها کار میکنن، سخت‌ترین کارها رو انجام میدن، به واسطه اینکه 2 افغانستانی فلانجا جرمی رو مرتکب شدن تمام افغانستانی ها میتونن مورد تنفر مردم قرار بگیرن و تبلیغ و گفتمان دولت جمهوری اسلامی دقیقاً در خدمت این قضیه است. شباهت این گفتمان اخراج افغانستانی ها، ببینید همون گفتمانی که رضا پهلوی تحت عنوان حزب ایران نوینشون هشتگ زدن اخراج افغانی خاص مطالبه ملی است. همصداییشون با جمهوری اسلامی رو ببینید در مهاجر ستیزی. بعد اینا چطوری میتونن صحبت از این بکنن که رابطه دوستانه با همسایگان، صلح، حقوق بشر. حقوق بشرتونه؟ شما خودتون مهاجرین تو اون کشورها، چجوری میتونین خودتون از امکانات جای دیگه ای از آزادی بیانش استفاده بکنین و بعد برای هم نوع خودتون نخواین و همصدا بشین با جمهوری اسلامی که مصائب این جامعه رو بندازین بر گردن یه عده مهاجر افغانی؟ این دگری ستیزی از کجا میاد؟ چقدر بعد در رابطه با کردها و عربا و بلوچها و ترکها پیش خواهید برد؟ کاری که جمهوری اسلامی هم کرده. اینجاست که سیاست اخراج مهاجرین افغانستانی سیاستی ارتجاعی از سوی جمهوری اسلامی است که به شدت کسانی که معتقد به حقوق بشر، معتقد به حق سفر، حق مهاجرت افراد هستن، حق پناهندگی هستن، میبایستی روش پافشاری بکنن. جمهوری اسلامی تعهداتی داره در رابطه با پناهجویان افغانستانی در قبال سازمان‌های بین‌المللی و کمیساریای پناهندگی سازمان ملل که متعهد شده به اجراش و میبایستی فشار آورد که اینا رو اجرا بکنه. و تا جایی که میتونید با مردم افغانستانی که تو شهر شما زندگی میکنن، در همسایگی شما هستند، رابطه بگیرید. نیازهای اونها نیازهای شماست. شما در یک کشور باز دوباره تحت ستم و سرکوب یک حاکمیت هستید. نکات مشترک زیادی دارید، منافع مشترک زیادی دارید. با جمهوری اسلامی همدست نشوید در مبارزه علیه مردم افغانستان. با مردم افغانستان متحد شوید در مبارزه علیه جمهوری اسلامی. مرسی از همه شما که تا این لحظه با من بودین. اگر کانال رو سابسکرایب نکردین عضو کانال بشین. برای دوستان ایران در کانال تلگرامم که آدرسش پایین همین ویدیو هست، فایل صوتی برنامه به اشتراک گذاشته میشه برای اینکه بتونن ساده تر با توجه به محدودیت‌های اینترنت از این برنامه استفاده بکنن. ممنون میشم نظراتتون رو برام بنویسین، همه رو میخونم. اگه همونجا جواب نمیدم میبینید توی برنامه به سوالات اشاره میکنم، سعی میکنم که این ارتباط رو حفظ بکنم. ممنون از همه شمایی که پیام میذارین، ممنون که تا این لحظه با من بودین. برنامه رو با دوستانتون به اشتراک بذارین و مثل همیشه مونتاژ رو دوست داشته باشید.